روزتون بخیر. منتظر میشم تا بچه ها بیان بالا. کسی نیومده هنوز بالا؟ خب اول نفر که بیاد میفهمم که من سر قرار میام سر ساعت 7، ولی خب همیشه همه آدم ها سر قرار نمیان. خب خوش اومدید همگی خوش اومدید همگی. حالتون چطوره؟ مرتضوای نازنین، احوالات به کامه؟ من فقط نقاشی میکنم، از صبح تا شب نقاشی میکنم، یا خوابم یا دارم یه چیزی میخورم یا دارم نقاشی میکنم. آره من همیشه به موقع میام. رو موجیم استاد؟ بله رو موجیم. و موج امروز خیلی جالب بود. یه پستی از سادگورا دیدم که نوشته بود، میگفتش که اشعه‌های خورشیدی و راجع به تشعشعات خورشیدی حرف میزن. خب یه من این مبحث سی خورده ساله که با موج آشنام، همیشه برای من جالب بود که متوجه شده بودم که خیلی وقتا که موجه تشعشعات خورشیدی شدیده، یعنی یه همزمانی هست بین موج و تشعشعات خورشیدی. و بعد دیگه کم کم پیگیری کردم، هر دفعه که موجود میرفتم نگاه میکردم میدیدم بله خیلی وقتا که مثلا دیگه من به موج سنگین میگم سونامی یا میگم تورنادو، وقتی که اعلامش به شکل سونامی و تورنادو میاد یعنی دیگه واقعا یه ممکنه زلزله را بندازه، یه کاری بکنه، در حالت عادی به هم اعلام موج میشه. میدیدم که به خصوص وقتی که تورنادو یا سونامیه، تشعشعات خورشیدی هم به شدت بالا میگیره و هیچ وقت نمیتونستم بفهمم چه ربطی هست بین این دوتا. وقتی من فکر می‌کردم شاید اشتباه میکنم، ولی خب اکثر اوقات اینطوری بود. بعد الان امروز میبینم سادگورو داره میگه که تشعشعات خورشیدی قرار بود ما با مدیتیشن ارتقا پیدا کنیم، ولی الان تشعشعات خورشیدی حرفی از این نمیزنه که چجور آموزش میده یا اینکه چجوری با ما سر و کار داره، ولی در کلیت دقیقاً همینو داره میگه که تشعشعات خورشیدی با سطح آگاهی ما کار داره. یکی از بچه‌ها نوشته بود که سلام به روی ماه همگی. یکی از بچه‌ها نوشته بود که یعنی اینکه این تشعشعات خورشیدی هر اتفاقی میفته تقصیر موجه، باعثش موجه. گفتم نه، هر اتفاقی میفته باعثش مایی. موج از اون بخش از ما که صدمه پذیره، که صدمه خورده است کار داره و به اون دست میذاره. بعد من از همون اوایل متوجه شدم که با اتفاقایی که بر خودم میافتاد متوجه شدم که حتی وقتی که من انرژی من خیلی بالا باشه، اگر که موج سر کلش پیدا بشه به یک شکلی من رو از لحاظ فیزیکی تخلیه میکنه اول، یعنی انگار آستانه تحمل من رو میاره پایین، بعد ضربه اصلی رو میزنه. مثلا چیزایی مثلا یه زمین خوردنای بی‌معنی، یا مثلا یه اتفاقی مثل از صبح پاشی اصلا حال نداری، یا یه جوری به بدن میزد و وقتی که به بدن میزد من آستانه تحملم میومد پایین، بر من حادث میشد و اون اتفاق باعث میشد که من ذهنی بشم و خب بعضا موج رد کنم، یا اینکه خودم مثلا عامل بزرگ موج بشم. همونقدر که میتونم به شکل موج شکن عمل کنم، خاصیت رد کردن به شدت موج رو هم دارم. اون موقع خب نمیدونستم و خب موج از طریق من رد میشد تا کم کم آموزشاش رو گرفتم و کم کم فهمیدم که چی کار باید بکنم. که این که مثلا اگر که تو موج این فقط یک قدم پیش رو میشه برداشت، نمیشه قدمای گنده برداشت، نباید تصمیمای گنده بگیریم، نباید تصمیمی رو بگیریم کار رو شروع کنیم در اون لحظه، در اون روز. ممکنه فرداش میتونیم، ولی اون روز که اعلام موجه بهتره بکشیم کنار. و یا اینکه مثلا مواقعی که فیزیکی صدمه میخوردم به هر شکلی، حالا چه با دلیل چه بی دلیل، از خودم مراقبت کنم و از خود مراقبتی با منفعل بودن فرق داشت. ممکن بود تمام روزم مثلا استراحت کنم، ولی منفعل
نمیموندم از وقتی که یاد گرفتم که چیه، چون انفعال و فرو رفتن رو خیلی باش رفیقه، فرو کشیدن شما از لحاظ احساسی و فیزیکی رو خیلی هم میکنه این کار رو. اینکه چی میشه نمیدونم، اینکه چه جوری میاد نمیدونم، ولی میدونم میبینم که بر سطح آگاهی اثر داره و رویای بیداری راه میندازه. حالا بچه‌ها مثلا توی باکس ها اینا میپرسن رویای بیداری چیه. خب من 5 ساله دارم، 4-5 ساله دارم راجع به مباحث حرف میزنم و از اونجایی که اولا اصلا این به چیزی شبیه نیست که بخوایم اسم شبیهی براش داشته باشیم. دوما که اگرم یه جاهایی شباهتایی داره، من دوست ندارم با روانشناسی قاطی بشه، چون یک مبحث دیگری هست، اصلا نزدیک هست، یعنی روانشناسی بهش نزدیک هست ولی روانشناسی نیست و اصلا دیدگاه دیگری است. رویاهای بیداری اتفاقاتیه که در بیرون میفته و غالبا باید تموم بشه ولی تموم نمیشه. یعنی مثلا شما شاهد یه صحنه هستید، کسی چیزی به شما میگه، کسی چیزی به کس دیگه میگه، یه آدمی رو میبینید، یه چیزی میشه، یه جریانی رو شاهدید یا بر خودتون یا بر دیگری و این اتفاق با گذر اون زمانش تموم نمیشه. مثلا یه حرفی که با یکی میزنید تموم نمیشه، با شما میره، با شما میاد توی ذهنتون و شما رو به واکنش ذهنی وادار میکنه و تلپاتی ذهنی و شما رو میتونه بیخواب کنه و شما میتونید اون رو به عنوان یک تجربه که حالا یا عجیبه یا ناراحت کننده است یا نمیدونین چرا ناراحت شدین برای دوستتون تعریف کنید. و این چیزی که تعریف میشه که بر جایی از شما دست گذاشته که شما رو متأثر کرده، یک رویای بیداریه. وقتی که شاگردها واکاوی رو میگیرن، اولین اتفاقی که براشون میفته در همون هفته‌های اول رویاهای بیداری بسیار عجیب و سرنوشت ساز براشون پیش میاد. یعنی مثلا یه اتفاقی میفته که اونها چیز خیلی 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 اساسی و مهم رو در مورد خودشون میفهمن و دلیل خیلی یه چیز خیلی بزرگی رو میفهمن. حالا بچه‌هایی که واکاوی دارن تجربه اینو دارن، بهتر میدونن راجع به چی حرف میزنن و اون چه که باید ببینن رو دنیا براشون فراهم میکنه. اینکه چه ارتباطیه بین خواسته ما و اون چیزی که در دنیا منعکس میشه، برای من همونقدر عادیه که وقتی که راجع به یه چیزی فکر میکنم یا یه کوچکترین علاقه‌مندی در اینستاگرام نشون میدم، اکسپلور برای من 100 تاشو میاره بالا. من اگر از قتل و تجاوز متأثر بشم، تمام اکسپلورم میشه قتل و تجاوز. اگر از هنر متأثر باشم، تمام اکسپلورم میشه هنر. اگر از به هر چی، شما هم همتون همینطور هستید و میدونید که اون نسبت به ما حساسه. هوش مصنوعی نمونه دوزاری، بازاری، ساده و فیک هوش متحجر ماست. ما یه هوش متحجر داریم، ذهن، و ذهن اتفاقات دردناک رو در فایل های جلویی نگه می‌داره و هر بار که شما در فضای بیرون حافظه سلولی از شما تحریک بشه که در کودکی به شکل یک برنامه، به شکل باور در شما ثبت کرده، فایلش رو میکشه بیرون. خب شما یه آدمی هستید که ممکنه که امروز اومدید و اینجا نشستید و دارید راجع به معرفت نفس حرف میشنوید. به محض اینکه شروع کنید تو این راه قدم برداشتن، رویاهای بیداریتون شدت میگیره. به خاطر همین بعضی بچه‌ها به من میگن چرا ما وقتی شروع کردیم چرا همه چی سخت‌تر شد؟ سخت‌تر نشد. سختی هایی که بود رو براتون بالا آورد تا ببینید و ازش رها بشید. خب رویاهای بیداری رو گفتم، حالا یکم سوال جواب میدم. یه باکس هم گذاشته بودم ببینم چیزی توش هست. مغزم خیلی خیلی حرف میزنه، چطور خاموشش کنم؟ این مغز شما نیست که حرف میزنه، این ذهن شماست که اونم بیشتر به شکل والد کنترل کننده انکار شونده شماست. یعنی یه والدی که اگر مرتب سرزنش میکرده، تحقیر میکرده، مقایسه میکرده، الان داره از درون این کار رو میکنه. چطوری خاموشش کنی؟ باید ببینیش، بشنویش و واکاوی کمکت میکنه. امیدوارم بتونی بیاری. کلیپ توضیح موج رو دوباره بذارم.
خب هست رو صفحه دیگه، چرا دوباره بذارم؟ دقیقه یه بارم که دارم راجبش حرف میزنم. وقتی انرژی لطیف میدی اما پاسکاری نمیشه، صرف این که من بذرمو کاشتم کنترل نمیکنم کافیه، یا انرژی ندی. بستگی به این داره که طرف چقدر عزیزه. اگه عزیزته تو انرژی تو بده، تو چیکار داری؟ تو محبتتو بکن. پاسکاری نمیشه، باید دید که رابطه آیا یک رابطه تعاملیه یا یک رابطه مهرطلبانه است. اینطوری نمیتونم بگم، باید قضایا رو بهتر بدونم. به نظرتون اخبار باید مطلع باشیم؟ من میخوام ورودی هامو خیلی کم کنم که دیتا بگیرم، اما نمیدونم مطلع بودن لازمه یا نه. این خیلی بستگی به خود فرد داره. من شخصا یه نگاهی میکنم به جهان بیرون ببینم کجا وایسادم، بعد میرم به جهان درون، میرم دنبال کارام، دیگه پیگیری نمیکنم. یه بار نگاه میکنم یه صبح ببینم چه خبر شده و انقدر خبر هر دقیقه جدیده که لازم نیست خیلی هم بگردم. ستای اولی رو که نگاه کنم همه خبرها رو دارم، بقیهش دیگه تکراره. عادت نکنید به اسکرول کردن. دنیای مجازی داره قورتمون میده. این گل خیلی قشنگه. آره این گل زردر فکر کنم میگی. گل باغچه باغچه خوراکیاست. چرا درک این جملات شما با این بازی ها سخته؟ چون که تو تازه واردی، چون که داری راجع به یک مبحثی که 5 ساله به تدریج گفته شده حرف میشنوی. این بازی ها سخت نیست، این بازی ها 4 تاست. خیلی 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 معرفت نفس ساده، جامع و کامله. اگه میخوای بهتر بدونی باید بری یوتیوب رو ببینی. من روز که شروع کردم به حرف زدن، اصلا قراری به حرف زدن نبود، افتادم توی این که این حرفا رو بزنم و اصلا اینا یه چیزایی مثل فضای شخصی من بود. راجبش خیلی کم با آدما، شاید 2 نفر 3 نفر راجبش حرف میزدم. ولی وقتی که وارد این مبحث شدیم که در اینستاگرام حرف بزنم، همش بر اساس اون چیزی که ازم سوال میشد بود و بر اساس اتفاقاتی که میافتاد. بنابراین از اولی نبود برای شروع کردن که مثلا از اول یه چیزی رو بگیم به تدریج بریم جلو. بعد بچه‌ها گفتن خب اینا همه گیج میشن این جدیدا و اینا. گفتیم خب توی یوتیوب پستایی رو بذاریم که توی این پستا از اولش توضیح داده بشه. الانم در صدد نوشتن کتابش هستم و یه 2-3 صفحش رو توی هایلایت گذاشتم که حالا انشالله قول بدم به خودم و به شماها که مثلا حداقل هفته 1 روز یه چند صفحه از این رو بذارم. اون از اول نوشتاریه، بهتر کمکت خواهد کرد. اما برای اینکه متوجه بشی چیه، برو یوتیوب رو ببین. ما در مورد شناخت ذهن داریم حرف میزنیم. رویا بیداری رو گفتم. با درد نفسگیر خیانت چطور به تصمیم رفتن و موندن رو تشخیص بدم. ببین این خیلی موردیه، یعنی اصلا نمیشه هیچ راهکار جدی برای این، یعنی قطعی و یک طرفه‌ای برای این داد. آدم با آدم فرق داره، رابطه با رابطه فرق داره. یه موقع ممکنه که خیانت مثلا در اثر یه اشتباهه یا یه هوسه یا یه عشق دیگه ایه. این رابطه چی بوده؟ اون چرا به وجود اومده؟ آیا اسمش خیانته؟ اگر شما حقیقتا کسی رو دوست داشته باشید، حتی اگر یه اتفاقی هم تو زندگیتون بیفته، ممکنه به خیانت تعبیرش نکنید، اما طرف روبروی شما این رو خیانت ببینه. من همیشه میگم خب این احتمال ممکنه پیش بیاد، ولی اینکه آدمی که خیانت کرده چه پوزیشنی میگیره در مقابل اینکه لو رفته خیلی مهمه. بعضیا خب واقعا اظهار پشیمونی میکنن، میخوان درستش کنن، میخوان همراهی کنن، میخوان برگردن، میگن ما اشتباه کردیم. ولی بعضیا اصرار دارن به اون کار و حتی ممکنه که یه دست و پای کوچیکی بزنن برای نگه داشتن و بارها اون کار بکنن. خیلی موردیه، نمیشه گفت چطور تصمیم به رفتن و موندن رو تشخیص بدن. اما اگر که مشکل تو اینه که فکر میکنی کس دیگه‌ای به تو ترجیح داده شده و این بار اول نیست، نیاز به واکاوی هست، چون یه بذره. جای دیگه هم بری بازم همین اتفاق میفته.
بانو جان من دوست دارم پسرم و عروسم زنگ بزنن حالمو بپرسن، اما فقط پسرم گاهی زنگ میزنه و تا دعوتشون نکنن نمیان. بازیم چیه؟ متاسفانه بین عروسا و مادر شوهرها انگار که یه قرارداد جنگ و خصومت نوشته شده که حتی کسانی هم که عقیده‌ای به این جنگ و خصومت ندارن توش میفتن. من فکر نمی کنم شاید اونا با شما مشکلی دارن یا شما مشکلی دارید، ولی این که خیلی پیگیر این باشید که چرا یه کسی نمیاد شما رو زنگ میزنه و حالتون رو نمیپرسه، ممکنه شما رو به بازجویی میکشونه، به گله کردن میکشونه. مطمئن باشید زمانی که شما کسی رو بازجویی کنید اون بیشتر دلش نمیخواد بیاد. بازجویی نکنید. شاید بازی شما بازجو و منزویه، شما بازجویی میکنید اونا خودشون رو میکشن کنار. یه چند تاتون هم که گفتم، اینا رو گفتم. حالا بذارم این بچه‌هایی که الان اینجا نشستن چی میگن. چرا سخت میتونم آدم‌ها رو دوست داشته باشم؟ خیلی مهربونم و همه کمک میکنم، ولی دوست داشتن نمیفهمم زیاد. دوست داشتن چیه؟ دوست داشتن اینه که ما انرژی یک کسی رو دوست داریم، یعنی مثل این که ساده بگم، مثل این که اگه برم توی اون رستوران به من داده میشه رو دوست دارم، اون دستپخت رو دوست دارم. همینطورن آدما انرژی لطیف دارن. ما از هر دوی اینا غذا میخوریم. انرژی دوباره برگشت. خب داشتم اینو میگفتم، نمیدونم تا کجا شده. ما مثلا میگیم یه رستوران انرژی ضخیمی که توی یه رستورانی میدن میفروشن و ما دوست داریم. غذایی که اونجا هست، انرژی ضخیمی که اونجا هست به مزاج ما سازگاره. من اون غذا رو دوست دارم. هر وقت که میخوام خیلی بهم خوش بگذره میرم اون غذا رو میخورم. انرژی لطیف رو ما از آدم‌ها میگیریم و آدم‌ها اگر انرژی لطیفشون برای ما خوشایند و گوارا باشه، خالی از بازی باشه، ما اونا رو دوست داریم. دوست داشتن خیلی مقوله عجیبی نیست. دوست داشتن یعنی این که من با تو حالم خوبه و تو بهترین من رو در میاری، وگرنه هستن آدمایی که میتونن بدترین من رو در بیارن. من اونا رو دوست ندارم. شاید مفهوم کلمه دوست داشتن برات جا نیفتاده که فکر میکنی کسی رو دوست نداری. هر کسی رو که دلت میخواد ببینی دوست داری، باش معاشرت کنی دوست داری. حالا چه فکر میکنی دوست داری، چه فکر نمیکنی. خب چطور از نشخوار فکری جدا بشیم؟ بیکاری. ذهن ابزار تحلیله. خیلیاتون که نشخوار فکری دارید بیکارید. ذهنی که ابزار تحلیل مؤثر نداره ابزار تحلیل مخرب میشه. سوژه تحلیل مخرب پیدا میکنه. دیدید این چی گفت، دیدید اون چی کار کرد، من اونجا رفتم به من محل ندادن، این کار کردن اون کار کردن. خب ذهنی که ابزار تحلیل مخرب رو به کار میگیره شما رو خسته میکنه، چون انرژی از شما میبره، چون هیچ خروجی نداره به غیر از اینه که به شما یه سناریوهایی رو آماده میکنه که شما یکی رو میبینید دهنتون وا کنید بهش میگین و باعث دعوا میشه و باعث دلخوری میشه. ذهن سوژه تحلیل مخرب براش گفتگوهای درونی شما، چون از دردهاتون انتخاب میکنه. فایلای درد رو میکشه بیرون، میگه آها اینو دوست داره، به این توجه میکنه، میکشه بیرون، شما رو میذاره سر کار. اگه شما همون لحظه‌ای که داره این کارو میکنه بلند شید یه کاری بکنید که احتیاج داشته باشه، که احتیاج به تصمیم گیری داشته باشه، احتیاج به کار بدنی داشته باشه، احتیاج به قضاوت کردن داشته باشه، احتیاج به انتخاب بین این یا اون داشته باشه، بالا یا پایین، عقب یا جلو، این کار بکنم اون کار بکنم، احتیاج داشته باشه تصمیم گیری کنید در اون لحظه. دیگه قطع میشه گفتگوی درونتون، چون یه چیزی پیدا کرده که کارش رو انجام بده. مثل یه کارمندی که بیکاره و شروع کن خرابکاری کردن. بیکارید. خیلی از شمایی که بعد اون وقت حالا میگن نه ما کار میکنیم، ما چی کار داریم، کار میکنیم، ولی از اونجایی که عادت کردید که به طور مرتب خودتون رو زیر سوال ببرید یا یه چیزایی رو نشخوار فکری کنید، از کوچکترین لحظه های بیکاریتون استفاده میکنید. چیکار میکنید؟ مثلا وقتی دارید رانندگی میکنید میرید یه جایی که بلدید، وقتی میخواید بخوابید،
برای اون موقع هم برای خودتون کار جور کنید. وقتی که دارید رانندگی میکنید، وقتی که دارید آشپزی میکنید، آشپزی رو با چشم باز و مراقبه با چشم باز انجام بدید. اگر میبینید ذهنی هستید رانندگی میکنید، مراقبه با چشم باز انجام بدید. رانندگی رو به یک مراقبه تبدیل کنید. میخواید بخوابید، نمیذاره. اولا که دیر نخوابید، تا ساعت 8:30 به بعد دیگه تلویزیون و اسکرین نگاه نکنید، چون این نور آبی داره نمیذاره شما بخوابید. چند دفعه اینو باید بگم. شما ساعت 8:30 به بعد که اگر که به این صفحه گوشیتون نگاه میکنید، به تلویزیون نگاه میکنید، به مانیتورتون نگاه میکنید، دوپامینی که اینه، حالا اسمش یادم رفت، ملاتونین قطع میشه و شما نمیتونید دیگه خواب خوب سریع داشته باشید. بعد کی خوابتون میبره؟ 2-3 ساعت بعد. خواب بی‌کیفیت، کورتیزول بالا، بعد نشخوار فکری. خوابتون نمیبره، هی فکر میکنید. ذهنتون عین میمون از این فکر به اون فکر، از این درخت به اون درخت، از این شاخه به اون شاخه میره. از یه دونه خیاره که امروز تهش سبزش تیره تر بوده میرید به سبز لباس یکی توی عروسی، بعد میرید به اختلافتون با مامانش، بعد میرید به اون 100 سال پیش که با هم دیگه دعواتون شده، بعد میرید به این، بعد میرید به بعد میبینید مثلا 3 ساعتی که نمیتونید بخوابید. چرا؟ چون ملاتونین ندارید. چرا؟ چون که نور سفید گوشی به شما اعلام کرده سحر شده. برای خودتون لطفاً کار جور کنید. این روزایی نیست که آدم ذهنی باشه. وای تازه حالا به غیر از اون با چیزم ندارم، برقم ندارم. اگر برقم قطع شد و من هنوز به 1 ساعت نرسیده بودم میرم برمیگردم. 22 دقیقه است. چرا غرق ناامیدی میشم؟ کل زندگی منفعله، دارم میرم جلو، حتی ذره انگیزه و هدف ندارم. خب من که چه میدونم، باید ببینم قصه شما چیه، مشکل شما چیه، حافظه سلولی شما، بازی های شما چیه، کدوم مقطع از زندگیتون هستید. همجوری که نمیشه که من که کفبین نیستم، به خدا کفبین نیستم. درسته موج پیش بینی میکنم، پیش بینی هم نمیکنم. پیش بینی چیه؟ پیش بینی میشنوم، میفهمم موجه، میگم. پیش بینی نیست که. حس پوچی دارم. البته که در شرایط استرس‌های فعلی خیلی هم اینقدر از خودتون توقع نداشته باشین. همچه خیلی وضعیت آسونی که نداریم که. انگار یه پلنگ همیشه دم در خونم قررش داره میکنه. خب این کورتیزولاتون بالاست دیگه، باید به خودتون کمک کنید. باید تغذیه مناسب داشته باشید، باید خواب مناسب داشته باشید. باید به خودتون کمک کنید. فایده نداره ناله کردن. به خدا. من 2 سال تو مسیر خودشناسی هستم. وارد درس تسلیم شدم و نتونستم ادامه بدم. برگشتم از اول درس ها. میشه راهنمایی کنید چرا نتونستیم از این مرحله عبور کنیم؟ تسلیم؟ با من وارد تسلیم شدی یا نه؟ اگه تسلیمی که با آموزش این صفحه بوده، هرگز تسلیم منفعل نیست. اگر تسلیمی که جاهای دیگه میشنوی که تسلیم باشید، تسلیم باشید، اینه مثلا یه دونه علف خشکی که رو زمین افتاده تسلیم باشید، اون اصلا اسمش تسلیم نیست، اون انفعاله و انقدر براتون. و آخه ببین نمیشه، میگن مسیح میگه دسته شخصن هر کی برداشت نمیتونه بذاره زمین، حالا چه تو راه درست چه تو راه غلط. شما میگید من میخوام تسلیم باشم. یکی از شاگردای من خیلی ادعا میکرد که میخواست تسلیم باشه. بعد یه دفعه همه چیشم عالی بود، همه چیشم خیلی خوب بود. بعد به من میگم من نمیدونم چرا اینجور شد. من در اوج آرامش و شکر بودم. یه دفعه همه چیز باز شد. یه دفعه همه اتفاقای خوب دنیا افتاد. میگفتم خدایا من تسلیمم. ببین چجوری من تسلیمم. همه کارام درست میشه. با مامانم قرار بود بریم آلمان. همه کارامون درست شد. رفتیم تو فرودگاه آلمان. گفتن که مثلا این مدارک که شما مثلا از یکیشون از آلمانه دعوت شده، مامانم از آلمان دعوت شده، من که از دوستام از فرانسه دعوت کرده. گفتن نه شما با حال نمیدونم چرا بهش گیر داده بودن، شنگن اینطوری نیست، دیپورتش کرده بودن به پاریس. دختر رفت پاریس، مامانه موند اینجا.
انقدر 2 سال کوبید تا تونست بالاخره برسه به مامانش. حالا که رسیده بود به مامانش کار افتضاح بود، همسایه دیوانه بود، یعنی اصلا یه آدم مثلا از سومالی بود، یادم از عرب بود چی بود که اصلا یه چیز عجیب غریبی که همه ساختمون باش مشکل داشت. همکاراش دیوونش کردن. میگفت من نمیفهم چه. گفتم برای اینکه گفتم آها تو یادته به من گفتی من در شکر کامل بودم اون موقعی که بهت گفتن برو پاریس، چرا مگه نگفتی تسلیمم؟ گفت آره. گفتم چرا قصرت تو دیوار زدی که همه چی رو برگردونی؟ شاید باید میرفتی پاریس و مامان تو میبردی. گفت آره اون موقع باید همین کار میکردم. گفتم پس تو تسلیم نبودی. تسلیم فقط وقتی بودی که همه چی خوشخوشان بود. روزی که اگه بهت گفتم تو میگی من تسلیمم، میگن تسلیمی؟ بیا ببینم تسلیمی؟ و شما میگی من نتونستم از این مرحله رد شم. برای اینکه تصمیم شما تصمیم منفعل بود. من به اون میگم اگر تصمیم تو اینطور میباید میبود که میگفتی باشه من میرم پاریس و اونجا اصلا شاید به من گفتن بیا اینجا، من اینجا برم شروع کنم و حرکت کنم. شما اون چیزی رو که ازتون میخوان نمیتونید غیر منفعلانه بپذیرید، یا باید منفعلانه بپذیرید از نظرتون تو جایی که آموزش دیدید، یا اینکه عمل درست رو نمیپذیرید چون مقاومت دارید. بعد اون دختر به این نتیجه رسید که بله من تسلیم واقعی نبودم، من ادعای تسلیم بودم. اگر ادعای تسلیم بکنید، اگر هر چیزی رو که ادعا کنید امتحان میشید که آیا واقع هستی. تسلیم منفعل نداریم، اشتباه تسلیم منفعل. خب شارژ گوشیم هم کمه، وقتی دیدین که نصفه رفتم. هیچ که استدلال نداره. سرنوشت وجود داره، چیزی که آدم نتونه کنترل کنه، دستش نباشه، مثلا ازدواج با فردی سرنوشت باشه. سرنوشت به نظر من به این شکله که نه اینکه با یه فرد خاص الزامن، اینکه شما اگر بازی رو در سناریویی که دارید باهاتون انجام شده و الان دارای این بازی هستید، این چرا نمیره؟ احتمالش این هستش که یعنی احتمال قوی این هستش که شما باید با آدم‌هایی روبرو بشید که با این بازی با شما همراهن. با این آدم روبرو بشید، بازی میکنید، بعد خسته میشید، بعد در میرید، دوباره با مشابهش روبرو میشید، اونجا بازی میکنید، دوباره در میرید. از خانواده فرار میکنید، گیر خانواده دوم میافتید. از مادر یا پدر فرار میکنید، گیر پدر شوهر یا مادر شوهر میافتید، گیر همسرتون میافتید، زنتون میافتید، شوهرتون میافتید. از این رئیس فرار میکنید، به اون رئیس میرسید. تکراریه. این سرنوشت اینه، یعنی چیزی که در راه شما برای شما نوشته شده و شما باید با اون به یک تعاملی برسید. این سرنوشته. ولی این نیست که اگر که ما این تعامل رو انجام دادیم همیشه قرار اتفاق بیفته. نه اینو اینطوری نمیگم. اگر روز اعلام موج برنامه مهمی از قبل ست باشه چه کار میشه کرد؟ کاری رو که از قبل ست باشه رو میتونید انجام بدید، ولی غالبا اون روز موج عقب میفته، چیز میشه عقب میفته، نمیشه، هی توش یه فینتیلی پیش میاد، بعد نمیتونید انجام بدید. و وقتایی که اینجوری میشه خیلی باز باشید، برید دنبال کارتون. شما میگم یک قدم پیش بردن دنیا، یه قدم جلو پاتون رو فقط میتونید بردارید، ولی قدم گنده بر ندارید و قدم جدید بر ندارید. از برنامه‌های قبلی یه قدم میتونید بردارید. مثلا قرار برید بانک، میرید بانک، اگه بانک تعطیله، اگه سیستم چیه، اگه اونجوریه، اگه اینجوری، هرس نخورید، موجی نشید، خشم نگیرید، برنگردید موجتون رو بدید به کسی دیگه، سر یارو خالی نکنید. وقتی نمیشنوید تو روز موج باز باشید. من اینجور موقع آنی آها باش چشم میرم خونم میرم و اگر قرار نباشه کاری باشه اصلا نمیرم بیرون، و اگر بتونم کاری رو عقب بندازم میندازم. ترجیح میدم که تو روز موجی وارد آشوب و فتنه نشم، بیشتر آرامشم رو نگه دارم، بیشتر سکونم رو نگه دارم و بعد تا بتونم از انرژی اون استفاده کنم.
اینقدر آب خوردم که الان اینا رو میدونم. علت پرخوری در بعضی روزها هم به خاطر موجه. شما جز اون دست آدم‌هایی هستید که حواس خودتون رو با خوردن پرت میکنید. وقتی که آشوبید، وقتی مضطربید، وقتی اضطراب دارید، وقتی که استرس چیزی رو دارید، وقتی یه چیزی تو هوا موج میزنه، شما مثل اون مامانی که به بچهش یه بستنی میده که گریه‌شو بخوابونه، شما به خوردن رو میارید و در واقع اتصالتون رو با زمان حال با خوردن برقرار میکنید. میتونه موج هم این کار با شما بکنه. رویای بیداری چیه؟ من آخر نفهمیدم. رویای بیداری اتفاق خیلی ساده. رویای بیداری اتفاقیه که میفته، تو میتونی برای یکیش تعریفش کنی و اون اتفاق تو رو از لحاظ ذهنی رها نمیکنه. یه روز، یه ساعت، یه هفته، یه ماه، 2 ماه، یه سال، اتفاقی که میفته و در بیرون تموم میشه، حتی ممکنه بسیار بی اهمیت باشه ولی ما رو از لحاظ ذهنی رها نمیکنه. یک رویای بیداری. مثلا طرف داره میره میبینه یه بچه خم شده تو سطل آشغال داره چیزی برمی‌داره. خب 10 نفر ممکنه ببینن. یکی ممکنه یه پول کف دستش بذاره، یکی ممکنه یک کفشی براش بخره، یکی شب خوابش نمیبره این قضیه که اینو دیده. این برای اون یه رویای بیداریه. وقتی چیزی ذهن ما رو مشغول میکنه، اتفاقی، آدمی، حرفی، کلامی، چالشی، اون یک رویای بیداریه و دست روی یک زخمه، دست روی یک درده. امیدوارم که تموم نشه زودی شارژم. خب من با این سوال کنید. من خیلی پیش نمیاد که بیام لایوا، خیلی قطع شد. نمیدونم اصلا جواب اون خانومو دادم، تونستم بدم. علت بیماری وسواس چه فکری چه عملی، مثلا در تمیزی چی میتونه باشه؟ اضطراب. آدمای مضطرب وسواس فکری پیدا میکنن. موقع مطالعه یا یادگیری نشخوار فکری میاد. ببین یه چیزی هم هست، موقع مطالعه یا یادگیری نشخوار ذهنی میاد. تمرکزتون اگر که بازه تمرکزتون اگه کوتاه باشه، تا یه وقتی تمرکز دارین، بعضی وقتی ذهن میپره و دنبال یه بازی میگرده، بعد دوباره مثل تو مدیتیشن یا تو نماز خوندن هم این اتفاق میفته. یه کوچولو که تمرکز داری بعد میاد چیزای دیگه میاد، به خاطر اینکه مال کوتاه بودن تمرکزه. با تمرین میره بالا. کسی که خیلی کار ملاتونین داره، کسی که خیلی کار ذهنی نکرده باشه تمرکزش کمه. هرچی خونده بودیم و کار کرده بودیم و رو خودمون این زمونه برید. داره دیگه روزهای سختیه. ما حتما آدمای قوی هستیم که اینجاییم. قطعا ما آدمای قوی هستیم که در این دوره هستیم و این چیزا رو داریم تجربه میکنیم. هیچ کس بیشتر از ظرفیتش بهش داده نمیشه. چجوری با نگاه ناظر ببینیم؟ یه مثال میزنید. مثلا من علت بی‌اعتیادیامو میدونم. خواهرم تو بچگی دروغم گفته ولی هنوز هم بس کار میکنه. دیدنش تو واکاوی اتفاق دیگه ای میفته. تو واکاوی وقتی که ما نگاه میکنیم فرق حقیقت و واقعیت رو میفهمیم. چرا اون بچه دروغ گفته؟ یه چیز برداشتم بود. چرا دروغ گفته؟ ترسیده؟ منفعتی داشته؟ چطور میتونیم از خودپسندی منفیمون کم کنیم؟ با بالا بردن تواناییاتون، با موفقیتاتون و با خاموش کردن والد کنترلگری که به شما میگه هیچی نیستی و همیشه شما رو با
مقایسه سعی کرده تربیت کنه و تشویق. حس آرامش دارم چون در مسیر هم باشه. خیلی هم عالی. خب بچه ها امروز میدونید من چی فکر میکنم؟ فکر میکنم خیلی هاتون تازه واردین، گوش میدین بیشتر، اما از ادعا بلافاصله امتحان میگیرن. بله همین ادعا کنی کی بود؟ دستش رو بیاره بالا. بخشش ندارم، در عذاب خواهی بود. بخشش کی؟ خودتو باید ببخشی که اینقدر اذیت میکنی خودتو. فرزند من ناگهانی داره طلاق میگیره و خانمش یه هوی زده زیر میز بعد 8 سال. از فرزندتون بپرسین چرا؟ یه سوال کوتاه است، نپرسین اصلا شما چیکار دارین چرا؟ خودشون زندگی خودشون میدونن، ولی فرزندتون میدونه چرا خانمش بعد 8 سال زده زیر میز. چرا اینقدر علاقه‌مندی به روابط جانبی هست؟ چرا واقعا؟ بعد پشیمون میشن، بعد از دست میدن، بعد 10 سال پشیمون میشن، میفهمن چه اشتباهی کردن. آخه چرا اینقدر علاقه‌مندی به روابط جانبی هست؟ واقعا چرا؟ والد درونی و انکارش برام سواله. والد درونی همون والد بیرونیه. مثلا شما یه والد بیرونی داشتین به اسم مثلا سپیده، یه مامانی داشتین. این مامان خانم اگه بازجو بوده، اگه شکنجهگر بوده، اگه با قضاوت تنبیه میکرده، اگه با قهر تنبیه میکرده، اگه هر کاری که میکرده که شما دردتون میومده، بازجو منزوی باتون میکرده، شکنجهگر قباری چی بازی باتون میکرده، و از یه سنی به بعد این والد درونی میشه. ما خودمون در حکم اون سپیده خانم خودمون رو 1000 بلا سر خودمون میاریم. این والد درونیه. والد درونی انکار شونده است. یعنی ما اینو انکار میکردیم، همیشه میگفتیم من اصلا نمیخوام شبیه تو باشم، تو برای من قابل تایید نیستی، و حتی ممکنه که یه برخورداری داشتیم، یه چیزی داشتیم، بعد از یه مدتی، بعد از یه سن و سالی، اون هی میبینیم داریم شبیه والدمون میشیم. والد به درون وارد میشه و از درون شروع میکنه ما رو کنترل کردن. من یه موقع به بچه‌ها میگم اسم ذهنتون رو ببینید، ذهن والد انکار شونده‌تون کی بود اسمش؟ چگونه فرکانسمون رو بالا ببریم؟ زمانی که نمیخواد خیلی بالا ببری، تو این پولایی که عجیبت میریزه رو جمع کن، انرژی که داری این ور پرت میدی رو جمع و جور کن، خودش میره بالا. مثل میمونه که مثلا یه آقای یه خانومی پول زیادی داره، بعد اینو تو قمارخونه همش از دست میده، بعد میگه من چجوری پول داشتم؟ تو لازم نیست کاری بکنی که پول داشتی، تو پولدار هستی، تو فقط پولتو به قمارخونه ندی. تو بازی ذهنی قدرتی نباید پولتو از دست بدی، تو جنگ با آدما نباید از دست بدی، تو جنگ نیابتی نباید از دست بدی. بعد جالبه ما نه تنها برای خودمون می‌جنگیم، جنگ‌های نیابتی هم شرکت می‌کنیم. یعنی چیکار می‌کنیم؟ یعنی این یکی با اون یکی دوسته، ما هم باش دوستیم. حالا اگه یه روزی یه مشکلی بینشون پیش اومد، حالا ما هم دیگه دشمنیم، حالا ما هم دیگه جنگ نیابتی داریم. اون پول خرج میشه دیگه، عجیبت میره. بعد میگه چرا فرکانس هم بالا نیست؟ چون که فرکانس تو میاری پایین خودت. تعریف مد چیه و از کجا بفهمیم مد چیه؟ زیر پستایه که پستا رو ببینید که 60 موجه، یه چند پستای اخیر دوباره ریپوست شده. وای هم سوال نمی‌کنین الان قرار تون می‌کنین، هم تو نمیتونم جواب بدم. خب تو میام جواب بدم میپره. خب ترس این روزا زیاد شده. در رابطه ترس از دست دادن هم بگیم، برای کسی که پیش اومده داره دیگه. کسی که ترس از دست دادن داره این حافظه سلولی رو داره و تا وقتی که این حافظه سلولی داره از دست میده. تا وقتی حافظه سلولی داره از دست میده تا روزی که باهاش روبرو بشه. علت این که کلا همه چی رو به خودمون میگیریم و جنبه شنیدن حرفایی رو که قبول نداریم و چیه؟
خودپسندی منفی. خودپسندی منفی این با خودشیفته ها فرق داره ها، چیزی که تو روانشناسی میگن. خودپسندی یکی از سرهای نفسه. این سر وظیفش این بوده که برای ما ارزش و احترام قائل بشه، ما برای خودمون اهمیت قائل بشیم، به خودمون توجه کنیم، جایگاه خودمون رو در زندگی بدونیم، نه هر بادی ما رو ببره، نه اینکه بخوایم که. ولی الان خودپسندی وقتی از کنترل در رفته، ما یک احساس شدیدی از ناکامی بهمون دست میده. اگر خودپسندی منفی فعال باشه، به فرد احساس شدیدی از ناکامی، کافی نبودن، مورد پسند نبودن، خواستنی نبودن دست میده. آدما وقتی سر خودپسندی فعال میشه به دو شیوه واکنش نشون میدن، یا در مرکز قربانی بودن قرار میگیرن، همش بدبختن، همش بیچارن، همش احساس میکنن از همه کمترن و همش دارن دست و پا میزنن که این کمتر بودن رو یه جور جبران کنن، با مثلا با پوز دادن، با خرید این، با خرید اون، با جلب توجه کردن، با رفتارهایی که دور از شأن یه آدمیه که گدایی محبت کنه، یا این که خودپسندیشون به یک شکلیه که میگن ما از همه بهتریم. اصلا هیچکی حق نداره مخالف حرف من حرف بزنه. هر کی که یه چیزی بگه که من بخواد نظر منو چیز کنه، مثلا مقابل نظر من وایسه، اصلا این نمیخوام این آدمو ببینم. بعدم که بیخود کرده کی به من داره به من توهین میکنه، این خودپسنده. کسی که خودپسنده یا از اونوری از این ور بوم میفته که هیچی خودشو هیچی نمیدونه، یا خودشو عقل کل دنیا میدونه. هیچکی نباید باش مخالفت کنه. مخالفت باش بکنن بهش برمیخوره. هر چی که بگن منظورشون اینه. تصمیم به ادامه تحصیل در سن بالا کار اشتباهی نه. سن بالا چیه؟ سن کاملا درونیه. نه اصلا اشتباه نیست. عشق به خدا چطوری به دست میاد؟ این چیزا به دست آوردنی نیست. برامون بیشتر از شوق بنویسید در پست. آره شوق یک احساس درونیه، یک احساس عجیب درونیه. من در طی این سالهایی که دارم زندگی میکنم متوجه شدم که شوق یه روزایی هست، یه روزایی نیست. بعضی وقتا خیلی طول میکشه که نیست. به خاطر همین، چون همیشگی نیست، من خیلی قدرش رو میدونم. وقتی که صبحی که پا میشم شوق هست، شوق کلی زندگی کردن رو من دارم همیشه، اون مشکلی ندارم با من. هر روز صبح شاکر اینم که یک بار دیگه من فرصت داده شده، یه تجربه های جدیدی بکنم، یک کاری رو، یه تجربه زنده بودن رو داشته باشم دوباره. اما شوق برای یه کارهایی که لیست اشتیاق منه. ما لیست اشتیاق داریم. ما یه چیزایی هست که ما رو از خود بی خود میکنه و کسانی که این رو پیدا میکنن آدمای خوشبختی هستند. ولی همونی هم که این رو پیدا میکنه اگه من باشه همیشه این شوق رو نداره، ولی وقتی که داره میتونه 8 ساعت روی اون شوق بمونه، 10 ساعت روی اون شوق بمونه. یه روزایی هم ممکنه که 6 ماه، 8 ماه، 1 سال، 2 سال، 4 سال، این اواخر 5 سال طول کشید. شوق رفته بود و کارهای دیگه میکردم، نه اینکه کارم، ولی روی لیست اشتیاق هم کار نمیشد. الان مدت شوق برگشته و حالا تغییر جهت داده. قبلا همیشه رو مجسمه سازی و سنگ تراشی و کار سخت بدنی و کار بسیار سخت فیزیکی بود. حالا شاید به خاطر اینکه توی دوره‌هایی باید کار اونقدر سخت می بود که از زندگی سخت‌تر میشد تا یه دوامی در کار باشه. ولی الان شوقم به نقاشیه. دارم نقاشی میکنم، تابلوهای خیلی بزرگی دارم میکشم و از ساعت 5-6 صبح تو کارگاه هم هستم تا وقتی که هوا اجازه بده. بعضی روزا خیلی گرم میشه. ولی الان شوق اینطوریه. شوق خودش باید بیاد. برای من اینطوریه، برای شماها نمیدونم. من نمیتونم موفقیت‌های خودم بگیرم چون همیشه با بچه‌های دیگران مقایسه شدم. تو الانم میشی؟
تو الان هم تمام مدت داری خودتو با دیگران مقایسه میکنی. والد درونی الان هم تو کاره، تو الان هم همش داری خودتو سرزنش میکنی. خود نمیتونم کار خودم ببینم. خب گوش میدی. تو ماها فکر میکنیم ما داریم فکر میکنیم، ما گوش میدیم. دلیل طلاق عاطفی 1001 دلیل. خشم زنا از همسرشون و نداشتن سکس. وقتی که زنا از همسرشون عصبانی میشن، سرد میشن و خشمای کوچیک کوچیک روزانه اجازه ارتباط جنسی مناسب رو نمیده، بعد آدما ارتباط جنسیشون تموم میشه، ارتباط عاطفی کلامیشون تموم میشه، هر گونه ارتباطی تموم میشه و طلاق عاطفی انجام میشه. سرفوش نده. مادر من خیلی بیشوره، خسته شدم، واقعا نمیگیشم سر هم مسئله باهاش ساعتها کلکل کنم، آخرم کار خودشو میکنه. چرا کلکل میکنی؟ شما بازی میکنین با هم. اصلا اینطور نیست که تو بی تقصیری. البته من معذرت میخوام این کلمه رو کنم، اصلا کلمه تقصیر کلمه مناسب اینجا نیست. سهم دارید در این کلکل. تو کلکل میکنی، اونم کلکل میکنه. بازی سرسام را میندازید. اون قبلا تو رو خیلی بازجویی میکرده، الان تو هم داری بازجوییش میکنی. اون خیلی خواسته کنترل کنه تو رو، تو الان داری کنترل میکنی و بازی سرسام را میندازی. خب یه جور رد و بدل کردن انرژیه. بعدش میدونی چیه؟ که فقط با این نیست. اگر ما فقط با یک آدم بازی ذهنی قدرتی داشتیم و اون رو ترک میکردیم، قضیه حل بود، تموم میشد، قضیه تموم میشد. ولی با یه نفر که نیست، با هم است، با همه. من فکر میکنم خودپسند منفی ها با خودپسند ها ازدواج میکنن معمولا. آره، مخصوصا اگر بازیشون شکنجهگر قربانی باشه. یکی از بازیاشون بازی شکنجهگر قربانی باعث میشه که خودپسندها با همدیگه روبرو بشن. خب 47 دقیقه است. چرا من خسته شدم؟ شما خسته نشدید؟ خب سوالی بکنید که به درد عاقبت روزگارمون بخوره. منم شوق رقصیدن ازم رفته، دارم کم کم زومبا رو روزی 10 دقیقه تمرین میکنم تا ذوقش برگرده. کاری رو که یه مدتی میکردید به شکل عادت و روتین، اگر که دوباره انجام بدید میشه. یه کارهای فیزیکی رو میشه، ولی کار هنری رو نمیشه بدون شوق انجام داد. حتما باید شوق باشه. شوق باید تو کارگاه باشه، وگرنه من نیستم. یک تکنیک موثر برای کنترل خشم بگید. ببینیم خشم چیه اصلا. این سوال خوبی بود. خشم یعنی ترس. ما در اثر ترس عصبانی میشیم. اول از همه ببین که چرا عصبانی؟ از چی ترسیدی؟ بعضی وقتا وقتی که شما به ریشه خشمتون نگاه میکنید، میبینید که اصلا چیزی که ازش میترسید بی‌معنیه، اصلا واقعا لزومی نداره. ولی خب خشم باعث میشه که احساس خشم باعث میشه که کورتیزول تو بدن شما میاد بالا و احساس جهش، پرش یا فرار، یا وقتی که خیلی زیاد میشه خشمتون، انفعال، خستگی، افسردگی دارید، خوابتون نمیبره. کورتیزول یک ماده، یک شیمی داره در بدن، یکی از چیزای شیمی بدنه و مادیه، با بدن مادی سر و کار داره. پس بدن مادی رو اگر کنترل کنیم، کورتیزول کنترل میشه. یکی از راهایی که میتونید کورتیزول رو کم کنید در مواقع خشم یا کیک باکسینگ یا ضربه زدن به جسم بی خطر به هر شکلی، مثلا یه دونه بالش یا دویدن. پیاده روی تند روزانه، روزی 45 دقیقه، از تو این هوای گرم اصلا امکانش نیست، خیلی کمک میکنه. دوش آب سرد کمک میکنه. دویدن سخته الان،
ولی ضربه زدن به جسم بی خطر کمک میکنه. ولی بیشتر از اون نگاه کردن به قضیه کمک میکنه. مدام فکر کنم داره بهم خیانت میشه. دیروز کلی حالم بد بود به طوری که فقط گریه میکنم. چی بگم به تو؟ مدت زیادی تو استرس و نگرانی و تلاش بودم و الان نمیتونم دیگه تلاش کنم. اگه استراحت کنم خوبه؟ بله. در این جهان دوگانه هر چیزی باید یک ریتم، یک سیکلی داشته باشه. سیکل برانگیختگی و سیکل آرامش. نمونهش روز و شب. سیکل برانگیختگی و سیکل آرامش اگر بشکنه و همش ما برانگیختگی داشته باشیم، موش مرده میشیم. چی میشه؟ کورتیزول بیش از حد بالا میره و حالت افسردگی، خستگی مزمن بهتون دست میده. بهتره سعی کنید که سیکل رو نگه دارید. وقتی یک دوره فشار روحی، روانی و فشار جسمی دارید، حتما باید به خودتون استراحتی بدید. یه وقتایی بدن برای اینکه شما وای نمیسید و اون دیگه خسته است، یهو میزنه یه بلایی سرتون میاره. من بشینید. من شده که دیدم آدمایی که پاشون میشکست برای اینکه استراحت کنن، چون نمیکنن. حتما باید سیکلای استراحت رو نگه دارید بعد از یک دوره طولانی برانگیختگی. من برای ترس‌های قدیمی راهی نمیدونم چیکار کنم. همه میگن باهاش روبرو شو، اما راهی نمیگن. فقط با نوشتن میتونم با ترسم روبرو بشم؟ نه، فقط با نوشتن نمیتونی. آره، مثلا میگی که مثلا من خوابم نمیبره، میگن که خب بخواب. چجوری بخوابم؟ خب بخواب، باید بخوابی. خب نمیتونم بخوابم، این قرصا رو بخور. با ترست باید روبرو بشی. من چجوری با ترسم روبرو بشم؟ باید ریشه ترس‌ها دیده بشه. باید فرق واقعیت و حقیقت دیده بشه. باید حافظه سلولی شناخته بشه و علی‌رغم اون بهت تمرین داده بشه. وقتی که میای و در واکاوی‌ها شرکت میکنی، دنیا نمایش‌های متفاوتی رو برات میاره که تو کاملا میتونی باشون روبرو بشی. من بچه‌های زیادی رو دارم که با ترس‌هاشون روبرو شدن و دنیا هم کمک کرد، آورد و اونا عمل کردن. الانم بسیار عالیه. یکیش یک جوجه‌ایه به نام آرزو، ممکنه الان نشسته اینجا داره گوش میده. جلسه آخرم تفلک میسیش کردم، نتونستم ببینم. خب یه روش برای اینکه حواسمون باشه که داریم بازی ذهنی قدرتی انجام میدیم. اول از همه باید بازی رو بشناسی، بعد باید بازیگرهای ذهنی قدرتی رو بشناسی و بعد گزارهای آ و ب رو بشناسی. وقتی که تو پروسه هستی که داری یک روند آموزشی رو طی می‌کنی، خود به خود حواست جمعه. 6-7 دقیقه دیگه بیشتر نیست. این آخر روز که میشه خستم. من الان که با شما حرف بزنم فکر کنید چی؟ من الان که با شما حرف بزنم شاید یه رو نیم ساعتم واسه خودم میپلکم، بعدم میرم میخوابم. صبحم 5 پا میشم و تمام روزم فعال و سر پام. اجازه نمیدم موج منو با خودش ببره راه دور. خب بچه دیگه برم، اجازه میدی؟ ببینم دیگه کیا رو میتونم جواب بدم. خشم مساویه با ترسه. بله، اصلا ترس ریشه خشمه. هیچ کس تا نترسه عصبانی نمیشه. فقط ممکن میگم مثلا خب مثلا من از دست فلانی که چیزی میگه عصبانی میشم. بله، برای اینکه فکر می‌کنی به حریمت داره وارد میشه، داره برات خطرناک میشه. جواب من خیلی کوتاه دادین. سوال اینه که چطوری والد درونی انکار شونده رو ساکت کنم از وقتی یادم میاد به چای مردم مقایسه شدم. خب والد درونی رو چطوری ساکت کنی؟ والد درونی اگه الان بیاد از بیرون، بیاد مثلا مادر تو
بیاد بگه که این همکارت خیلی حتی آدم موفق تریه، هی بگه چی بهش میگی؟ میگه بس کن دیگه، موفق تری که واسه خودش موفق تره، شما دخالت به کار من نکن. میگی بهش نه؟ چرا به ذهنت نمیگی؟ چون فکر میکنی خودت داری فکر میکنی؟ نه، تو داری گوش میدی، تو چیزی رو فکر نمی کنی، تو داری گوش میدی، تو داری حرفای اون رو تکرار میکنی. لا کن. 100 بار بهتون گفتم مزخرفات ذهن رو لا کنی. بگید نمیخوام.